پشت این درها نشست 17 وزیران کارهای خارجه اتحاد اروپا و کشورهای آسیای مرکزی جریان دارد. نشست ساعت 10 به وقت دوشنبه آغاز شد و در نظر است که تا نیمه روز ادامه کند. خبرنگاران را به این نشست راه ندادند، ولی در این نشست وزیران کارهای خارجه 5 کشور آسیای مرکزی از جمله تاجیکستان، ازبکستان، قزاقستان، قرقیزستان و ترکمنستان و همچنین ژوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحاد اروپا اشتراک دارند. موضوعهای اساسی نشست هنوز برای ما روشن نیست، ولی طبق اطلاع منابع رادیو آزادی افغانستان و وضع تغییرآونده آن یکی از موضوعهای اساسی گفتگوی وزیران کارهای خارجی اتحاد اروپا و کشورهای آسیای مرکزی خواهد بود. در نظر است که بعد از این نشست یک اعلامیه و یا اظهارات پخش شود و در نظر است که همچنین امروز ژوزف بورل مسئول سیاست خارجی اتحاد اروپا با سراج الدین مهرالدین وزیر کارهای خارجه تاجیکستان و همچنین با امام علی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان دیدار و ملاقات انجام دهد. بعد از ملاقات ژوزف بورل و سراج الدین مهرالدین این دو نفر در نزد خبرنگاران برآمد میکنند و در پایان و درباره نتیجه واخرهشان صحبت خواهند کرد. سفر ژوزف بورل به تاجیکستان در نظر است که تا روز چهارشنبه ادامه کند و او در جریان این نشست همچنین از نیروگاه نارک دیدن میکند و در پایان سفرش برای روزنامه‌نگاران نشست هم برگزار خواهد کرد. ما این نشست را پیگیری داریم و از جریان آن به شما اطلاع خواهیم داد. مولا رجب یوسفی، برات یوسفی، آزادی کاخ سامان.